با نام خدا یاد خدا. سلام دوستان عزیز، من حکیمی هستم از آلمان. خوش آمدید به برنامه نوبتی خودتان. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید، پیش از همه صحت و سلامت و دور تشویش‌های روزگار. دوستان عزیز، سلسله برنامه‌های ما از دولت آلمان ادامه دارد و چنانچه پی بردید امروز در برنامه درباره شهر دوسلدورف آلمان صحبت خواهیم داشت. دوسلدورف یک شهر در غرب آلمان در منطقه رین رور، مرکز معموری ایالت فدرالی رین وستفالی شمالی و محل جایگشت حکومت شتات اوکروگ دوسلدورف می باشد. تاریخ پیدایش دوسلدورف به سال 1135 میلادی راست می آید و مقام با نام شهر گرفتنش سال 1288 میلادی را در بر می گیرد. دوسلدورف در مرکز رین رور و منطقه های اقتصادی اروپا جایگی بوده، در یک جایگی با شهرهای برلین، شهر فرانکفورت مین، شهر میونخن، شهر هامبورگ یا همو گامبورگ، یکی از 5 مرکز بزرگ اقتصادی، نقلیاتی، فرهنگی و سیاسی آلمان می باشد. اهالی یا نفوذ شهر دوستان عزیز به 650 تا 700 هزار نفر می رسد و در اینجا از همه زیاد خود آلمانی ها 82% را تشکیل می دهند و باقی مانده باشد دوستان عزیز ملت های گوناگون از جمله ترک ها، یونانی ها، ایتالیایی ها، ژاپنی ها و مردم سابق شوروی یا اینکه اسنگ را تشکیل می دهند. در شهر دوسلدورف چندین دین ها فعالیت می کنند، از جمله دین های مسیحیت، کاتولیکی، ایدئیسم، بودیسم و اسلام. و در شهر دوسلدورف چندین مسجدهای هستند با نام مسجدهای ترکی، مسجدهای مراکشی و مسجدهای ایرانی ها. ساحه نقلیات و ترانسپورت در این شهر خوب به راه مانده شده است. مثلا میگیریم میدان هوایی این شهر را. میدان هوایی شهر دوسلدورف سومین و کلانترین در آلمان به حساب می رود. در این فرودگاه یا میدان هوایی تقریبا 60 شرکت هواپیمایی کار می کند و مسافران را به 180 شهر و 50 کشور دنیا برده می رساند. و نگفته نماند دوستان عزیز تقریبا در یک سال در این فرودگاه بین المللی با 21 میلیون مزاجان خود خدمت رسانی کرده شده است. دوستان این هم بود کم معلومات درباره شهر دوسلدورف. این برنامه قسمت اول است و بریم از نزدیک این شهر را تماشا کنیم که ما با ماشین تمام کوچه و خیابان ها را سفر کردیم و بریم به یک جایه با هم بیننده این برنامه باشیم و فکر و ملاحظه و درخواست های خود را در زیر ویدیو بنویسید دوستان عزیز و نگفته نماند به کانال ما سر بزنید، کانال ما را سابسکرایب کنید و به کانال ما ابونه شوید و به دوستان خود بفرستید و زنگوله دومی را برای همیشه فعال بسازید تا که بیننده برنامه‌های آینده ما نیز گردید. باقی استراحت خوب. دوستان عزیز سفرهای ما در شهرهای آلمان ادامه دارند. ما فعلا رسیدیم به شهر دوسلدورف و این هم در آمدگاه شهر دوسلدورف است. از طرفی که ما آمدیم و در این طرف چپ ما که میبینید مترو یا تراموای یا لیاختی ترانسپورت شهری دوسلدورف و با ما باشه دوستان عزیز بریم کوچه ها و خیابان های این شهر از طریق ماشین و نوار میکشیم انشاءالله و شما بیننده خواهید بود. با ما بمانید دوستان. این هم دیگر خیابان و کوچه های شهر دوسلدورف و متاسفانه امروز خیلی هم بارانی هم است. شاید مثلا خوب نیان صفتی نوارها خوب نیان
با خاطر پیشا پیش عذر میخواهیم و انشاءالله میبینیم دیگه طرف های کوچه ها و خیابان های شهری دوسلدورف. دوستان عزیز، سیر و گشت ما در دوسلدورف ادامه داره و این هم دیگه خیابان و کوچه های شهر. چون گفتیم از طریق ماشین هستیم امروز چون خیلی بارانی هم هست. نوارها شاید چی نیاد. این مرکز شهری دوسلدورف هست. میریم با کوچه های اساسی و دیدنیش هم انشاءالله به نوار میکشیم. مرکزی شهر دوسلدورف به دوستان عزیز. همه فهم پیش ما هم ماشین رفته است توی این چه همه گوشه ما رفته است یا هموش رفته است برای همیشه ماشینش لنسکا زدگی. خب دوستان این هم دیگه کوچه ها و خیابان های شهر دوسلدورف. Ist einmal die schöne Geschichte, dass man die Dinge selbst machen kann. این همه که از دیگه کوچه های و خیابان های شهری دوسلدورف و آن دوستان چنانچه در نمارهای خود نبینید پیشتر تلبش نمی شهره و نصیب باشه اگر وقت یافتیم و بینیم کار کنم میریم انشالله در این بالا میشه و این بالا انشالله نوار میگیریم. هم تلبش نه دوسلدورف خیلی بلند هم است نظر ظاهری لیکن هم چنده دیگه اینترنت دیدن در کار بلندش شنغای. خب به هر صورت این دیگه خیابان ها و دیگه کوچه های شهر. خیلی شهر زیبا هم بوده است، شهر تازه، شهر کلان، شهر چی میگن سیر اهالی. این طرف هم نزدیک همی چی میگذاشته بستیم چی نم داره تلبش نه. این هم دوستان دیگه کوچه ها و دیگه خیابان های شهری دوسلدورف. امروز دیگه نوار ما همش از کوچه ها و خیابان های شهری دوسلدورف هم. دوستان عزیز خیلی کوچه های تازه ساختمان های زیبا، ارکیتکتور شهر خیلی با صنعتی بالا ساخته شده است.